این صدای چیه؟ جایی رو دارن تعمیر میکنن؟ تو هم مثل من کنجکاوی که بدونی صدا از کجا میاد، نه انجیر؟ امیر داره یه چیزی درست میکنه ولی نمیدونم چی. از وقتی که فهمیده داره بابا میشه خیلی هیجان زده شده، خیلی خوشحاله. با این کاراش بیشتر من عاشق خودش میکنه. فکر کنم خیلی براش مهمه که از صبح زود داره کار میکنه، مگه نه ها؟ بهتره من یه بار برم ببینم. صبح بخیر. این موقع اینجا چی کار میکنی؟ صبح بخیر. به خاطر سر و صدای من بیدار شدی مگه نه؟ اصلا حواسم نبود، کلا غرق کار شده بودم. نه خودم بیدار شدم. اینا رو از کجا آوردی؟ خیلی خوشگلن. وقتی بچه بودم خیلی دوست داشتم با اینا بازی کنم. فکر میکردم شاید بچه‌مونم ازش خوشش بیاد. تو انبار خونه بود. البته فکر کنم باید یکم تعمیرش کنم. چه فکر خوبی کردی. به نظرم اون مثل باباش از این اسباب بازی خوشش میاد. میدونستی که بابام تک تک اینا رو با دستای خودش واسم ساخته؟ من میدونستم دایم خیلی خوب تسبیح درست میکنه، اما هیچ وقت از نزدیک ندیده بودم. انگار همین دیروز بود. همه چیزو دونه بدونه واسم توضیح میداد، بدون اینکه حتی لحظه‌ای خسته بشه. همه چی رو یاد داد، چون میخواست یاد بگیرم و بدونم. دایی منه دیگه. کاش بابا مثل روزای قدیم خوب بشه ریحان، همون جوری که همه چی رو بهم یاد داد. بنوشم دونه بدونه همه چیز رو توضیح بده. امیدوارم. من باور دارم دایم حتما خوب میشه. با دیدن نوش به زندگی امیدوار میشه. دوباره رو پاهای خودش وای میسته، حرف میزنه، راه میره.